بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سیدنا و نبینا محمد و آله الطاهرین. عرض سلام و ادب و احترام خدمت اولا شما شنوندگان عزیزی که در حال حاضر حضور دارید و تشریف دارید گروه و دارید گوش میدید مناظره رو و البته گفتگوی دوستانه رو، چون گفتن که طرفین البته توافق طرفین، پیشنهاد یکی از طرفین و طرف مقابل هم توافق و موافقت کردن که بگیم اسمش رو بذاریم گفتگوی دوستانه. از شما تشکر میکنم، چه عزیزانی که در حال حاضر دارید این گفتگوی دوستانه رو گوش میدین و چه عزیزانی که انشالله در آینده صوتش رو گوش میدین. و یک سلام ویژه هم دارم خدمت دو عزیز حاضر در این گفتگو، جناب آقای امین سلیمانپور و جناب آقای زورو بزرگوار که خب در خدمت هر دو عزیز هستیم. چند تا تقاضا دارم. تقاضای اول و البته خواهش اول این که عزیزان مایک خودشون رو آف کنن و زمانی که من مهلت دادم انشالله شروع کنن به صحبت کردن تا از بیانات حضرات استفاده کنیم. قبلش هم من لازم میدونم که یه نکته ای رو البته عرض کنم و اون هم یادآوری بحث قوانین مناظره هست که البته واقعا لازم نیست گفته بشه، اما خب دیگه ما عرض میکنیم برای اینکه یادآوری بشه حداقل برای خودمون. قانون اول در مناظره اینه که عزیزان طرفین، البته در گفتگوی دوستانه، این که من میگم مناظره همش تحول لسان به بزرگواری خودتون ببخشید. قانون اول در گفتگوی دوستانه اینه که عزیزان اخلاق اسلامی رو رعایت کنن و ما با توجه به شناختی که هم از جناب آقای زورو و هم از جناب آقای امین سلیمانپور داریم اینه که هر دو عزیز متخلق به اخلاق اسلامی و از عزیزان مؤدب و با ادب ما هستند. و نکته دیگر در مورد برگزاری مناظره اینه که مناظره علل حساب، البته قرار بود در 7 تا وقت 3 دقیقه‌ای برای هر کدوم از عزیزان برگزار بشه که میشد هر کدوم 21 دقیقه، اما خب 3 دقیقه تبدیل شد به 4 دقیقه و گفتیم 5 تا وقت 4 دقیقه‌ای برای هر کدوم از عزیزان در نظر گرفته بشه. با توجه به قرعه کشی که انجام شد، البته من عذرخواهی میکنم اینا رو من باید به طرفین مناظره از قبل میگفتم، ولی خب متاسفانه چون خیلی سرم شد نتونستم بگم. با توجه به قرعه کشی که انجام شد و با توجه به موافقت خود جناب زورو، شروع کننده مناظره آقای زورو خواهند بود و پایان دهنده مناظره جناب آقای سلیمانپور. دوباره تکرار میکنم موضوع مناظره مشروعیت فلسفه هست. عزیزان در 5 تا وقت 4 دقیقه‌ای هر کدوم از عزیزان میتونن مطالبشون رو مطرح بفرمایند و ما هم از عزیزان انشالله بهره کافی و وافی رو خواهیم برد و استفاده لازم رو خواهیم برد. نکته دیگر این که هر کدوم از عزیزان یه 10 ثانیه 15 ثانیه 5 ثانیه مونده که وقتش تمام بشه من یه تذکری میدم، یا شاید 20 ثانیه مونده بگید که وقت تمام بشه من یه تذکری میدم که وقتشون رو به اتمام هست که خب دیگه خودشون مواظب وقت باشن. بعد از اتمام وقت من تقاضا میکنم که عزیزان خواهشاً دیگه صحبت کردن رو تموم کنن تا انشاءالله که مناظره تموم بشه. زمانی که 5 تا وقت 4 دقیقه هر کدوم از عزیزان تموم شد، در صورت موافقت طرفین ما انشاءالله وقت رو تمدید هم میکنیم. البته باز هم میگم منوط به موافقت طرفین هست. خب من دیگه زیاد پرحرفی نمیکنم، عذرخواهی میکنم بابت اینکه یه نزدیک به 5 دقیقه وقت عزیزان رو گرفتم. من مایک رو تحویل میدم به جناب آقای زورو که انشاءالله 5 دقیقه ببخشید 4 دقیقه ابتداییشون شروع بشه. جناب آقای زورو ما در خدمت شما هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال و با یاد و یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع میکنم. من ابتدا حدیث شریف ابو هاشم جعفری رو در گروه قرار میدم و از رو میخونمش. حدیث رو قرار دادم ولی کپیشو متاسفانه گروه رد کرد، نمیدونم چرا. من عذرخواهی میکنم، شما چون ادمین ربات نیستید این اتفاق افتاد. من وقت شما رو لحاظ میکنم و الان هم
حدیث شما رو خودم میفرستم توی گروه. از شما عذرخواهی میکنم به خاطر اینکه خواهش ادمین میکنم. رو نبودید چنین اتفاقی افتاد. لطفاً اگه حدیثی داریم بفرستین تیوی من که من خودم میذارم توی گروه. شما درستش کنین، منو مدیر کنین، حالا هرچی هست که من توی گروه بروی بتونم چشم، قرار بدم. بروی دست چشم، شما نره. چشم. خواهش میکنم. شما بفرمایید. حالا من حدیث شریف رو از رو میخونم، به متن عربیشو نمیخونم. حدیث شریف که با سند صحیح و فوق‌العاده معتبر از امام حسن عسکری علیه السلام خطاب به ابو هاشم جعفری نقل شده است. زمانی بر مردم بیاید که چهره‌های آنان خندان و شاد باشد ولی دلهایشان تیره و تاریک. سنت نزد آنها بدعت و بدعت در بین آنان سنت باشد. مؤمن بین آنها حقیر بوده و فاسق محترم و باوقار باشد. حاکمان آنها نادان و ستمگرند و علمای آنها بر در کاخها و خانه‌های ستمگران رفت و آمد دارند. ثروتمندان توشه، البته کاخها توی متن عربی نیست، یعنی و علمای آنها بر در و خانه‌های ستمگران رفت و آمد دارند. ثروتمندان توشه فقرا را می‌دزدند و کوچکترها از بزرگترها پیش می‌افتند و هر نادانی نزد آنها اهل خبره به حساب می‌آید و هر آگاهی فقیر شمرده می‌شود. بین با اخلاص و شکاک فرق نمی‌گذارند و میش را از گرگ‌ها تشخیص نمی‌دهند. این قسمت برام مهمه از حدیث. علمای آنها بدترین مردم روی زمین میباشند زیرا آنان میل به فلسفه و تصوف یا صوفیگری دارند. این قسمت مهمه. علمای آنها بدترین مردم روی زمین میباشند زیرا آنان میل به فلسفه و تصوف دارند. به خدا سوگند آنها اهل عدول و انحراف هستند. در دوستی مخالفین ما زیاده روی میکنند و شیعیان و دوستان ما را گمراه می‌کنند. اگر به مقامی رسیدند از خوردن رشوه سیر نمی‌شوند و اگر خوار شدند خدا را ریاکارانه عبادت می‌کنند. بیدار باشید، اینها راهزنان مؤمنان هستند و دعوت کننده به فرقه گمراهان. هر کسی آنها را درک کند از آنها دوری نماید و دین و ایمان خود را حفظ کند. سپس فرمود ای ابا هاشم، این حدیثی است که پدرم از پدرانش از جعفر ابن محمد حضرت صادق علیه السلام نقل کرده است و این از اسرار ما می باشد، پس آن را جز بر اهلش آشکار نکن. مستدرک الوسائل جلد 11 صفحه 380، کتاب مستدرک الوسائل که مال میرزا حسین نوری و بسیار این شخص فاضلی بوده و کتابم کتاب معتبری است. این حدیث معتبریه. بعد من یک حدیث دیگه هم میخوام قرار بدم. اون حدیث درباره دوباره کوتاهه ولی در رد فلسفه هستش. الان کپیش میکنم. شما 20 ثانیه از وقتتون باقی میشه. خب من کپی رو گذاشتم. امام صادق علیه السلام فلاکت و حرمان و هلاکت بر کسانی که پیرو فلسفه شدند. بهارالانوار جلد 3 صفحه 75، توحید مفصل صفحه 68. وقتم تموم شده. 5 ثانیه. خب من این دو حدیث رو قرار دادم دیگه. حالا منتظریم ببینیم برادرمون چی عرض میکنن. بله، تشکر میکنم از حضرت عالی. حضرت عالی، من این تایم اساس تایم ریکورد شروع میشه. سر تایم 4 دقیقه و 24 ثانیه شروع کردید. با توجه به اینکه یه اخطاری پیش اومد یه چیزی حدود 25 ثانیه تا 26 ثانیه به شما وقت اضافه دادیم و سر 8 دقیقه و 50 ثانیه تموم شد. یعنی شما دقیقاً 4 دقیقه خودتون رو صحبت کردید. دست شما درد نکنه. متشکرم از مطالبی که فرمودید. جناب آقای سلیمان پور، 4 دقیقه شما شروع میشه. در خدمت شما هستیم. خب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین انه خیر ناصر و معین. با سلام خدمت عزیزان. من زیاد وقت نمیگیرم، میرم سر اصل مطلب. ببینین، خیلی خوب شد که اول بحث رو بردیم بر سر روایات، چون میتونستیم خیلی مقدمه چینی بکنیم ولی
واقعا باید ببینیم تو بحثمون تو مشروعیت فلسفه چیه، درد کجاست، مشکل دقیقا کجاست. مشکل همین دوتا روایته که سومی نداره. یعنی سرجم سر دوتا روایت داریم بحث میکنیم در نقد یک علم، سومی وجود نداره. تأکید میکنم اینا که میگن در نقد فلسفه روایت داریم، دوتا روایت دارن. یعنی ما گشتیم، ما وقت گذاشتیم، سومینی وجود نداره. خب سوای اینکه روایات متعددی تأکید کرده بر تعقل و این دو روایت حتی اگه سندشون صحیح و متقن باشه نمیتونه در مقابل متواتراتی که تأکید بر تعقل میکنه. البته من تعقل رو مساوی با فلسفه نمیدونم، این مغالطه نشه، فلسفه بخشی از تعقل را شاید در بر بگیره. روایات متعدد و متواتر و قطعی الصدور و قطعی الدلاله‌ای که در مورد تعقل و فکر و حکمت وجود داره، اصلا این دوتا روایت اصلا نمیخونن. ولی اما از اونجایی که ما موظف هستیم که به شبهات دوست و بزرگوارمون جناب زورا با توجه به کسوتی که در آن مشغول هستیم و طلبه حوزه دین هستیم موظفیم جواب بدیم. ایشون خیلی تاکید کردن که این دو روایت معتبرن. این دو روایت دوستان اهل علم میدونن در غایت ضعفن و در غایت اضطرابن. اول از روایت دوم شروع میکنم که اصلا اینها، این عزیز بزرگوارمون که جناب آقای زورو این روایت رو گذاشتن، لمنتحل الفلسفه لمنتحل الفلاسفه، این بزرگوار بهشون ترجمه جعلی دادند. امیر جان ای صدای من داخل روم هستش، من مطمئن بشم ادامه بدم. بله صدای شما رو کامل دارم. بله این بزرگوار ظاهرا که منم شنیدم اهل علم نیستن، چون من تاکید کردم که من با غیر اهل علم مناظره نمی کنم. تاکید کردن که به هر حال این رو میخواستم بگم، انگار وقتم هم خیلی کم شده. ببینین این روایت معناش رو ایشون درست ترجمه نکردن. منتحل الفلاسفه یعنی کسانی که هیچی بارشون نیست ولی ادعای فلسفه میکنن. چند وقت پیش عقیل هاشمی هم لمنتحل الشیعه رو اینجوری اشتباه معنی کرد دیگه، گفت منظور شیعیان هستن. هر جا منتحلا اومد بزرگوار بدونین یعنی کسانی که یک چیزی رو دارا نیستن و ادعای اون رو میکنن. و در همون روایت اگر اشتباه نکنم طعن شده بود کسانی که من انتحلال تشیع بودن، کسانی که ادعای تشیع داشتن، همینطور که مدعیان تشیع. بفرمایین. 5 ثانیه که شد 2 ثانیه الان. بله همونطور که مدعیان فلسفه باطل هستن همینطور مدعیان شیعه هم. پس روایت رو درست معنی کنه، حالا در ادامه توضیح خواهم داد. یا علی. بله تشکر میکنیم از شما 4 دقیقه و 12 ثانیه صحبت کردید که خب با توجه به 12 ثانیه ما 12 ثانیه هم وقت اضافه در این تایم به جناب آقای زورو خواهیم داد. جناب آقای زورو بفرمایید، ما در خدمت شما هستیم. 4 دقیقه دوم شما شروع میشه. سلام علیکم مجددا، دستش درد نکنه، خسته نباشید. ایشون گفتن که روایت سوم وجود نداره که من بنده وقت نمی‌کنم بذارم روایات رو. مطمئنا روایات بیشتره. تعقل رو در مورد تعقل صحبت کردن، بحث ما در مورد تعقل نیست. چرا؟ چون در مورد فلسفه مصطلح ما داریم صحبت می‌کنیم. تعقل رو قرآن و احادیث اهل بیت علیهم السلام خیلی روی تعقل و تفکر اهمیت گذاشتن. بعد گفتین حدیث، گفتن شبهه گذاشتم، من حدیث دادم، حدیث‌های شریف رو قرار دادم، شبهه نبود. بعد گفتن دو روایت ضعیفه که من در مورد اعتبارشون وضوح داره. بعد لمنتحل الفلسفه رو مطرح کردن که بنده قبول ندارم، وقت زیادی هم ندارم بخوام زیاد روی اینا صحبت کنم. بعد یک موضوعی رو در گروه قرار میدم و میخونم. ببینین آقای ملا صدرا وحدت وجود رو اعتقاد داشته و
اینجوری معنا میکنه، بدان که خداوند بسیط الحقیقه است و در غایت و نهایت بساطت و هر چیزی که حقیقتش این چنین بسیط باشد او همه اشیا است. پس خداوند همه اشیا است، هیچ کدام از اشیا خارج از آن نیست. اسوار اربعه جلد 6 صفحه 110. خب سوال من چیه؟ زیرم نوشتم آیا تفاوتی بین خالق و مخلوقاتش نیست؟ ببینین ملا صدرا میگه خداوند همه اشیا است. خب این کفر نیست یا هست؟ 100% این کفره. چرا کفره؟ چون که بچه 6 ساله هم میدونه که خداوند همه اشیا نیست. من نیست، شما نیست، هست. شما به من بگین آیا من دارم اشتباه میکنم؟ 100% این وضوح داره که خداوند متعال خالق همه اشیاست. بعد یک کلام از آقای جوادی آمولی قرار میدم. آقای جوادی آمولی میگوید بر اساس وحدت شخصی وجود تنها مصداقی که برای مفهوم وجود است همانا واجب است که مستقل میباشد و هرگز مصداق دیگری برای اون نیست. جوادی آمولی، تحریر تمهید القواعد جلد 1 صفحه 72. باز در مورد واضح‌ترش رو میدم از صمدی آمولی که شاگرد فابریک حسنزاده آمولی هستش و ایشون وحدت وجود رو این گونه معنا میکنه، یعنی این تعبیر رو براش به کار میبره. میگه موجودات مانند آسمان و زمین و عقل و غیره چیزی جز خدا نیستن، اصلا چیزی جز خداوند متعال وجود ندارد. وجود حق متعال متن وجود جمادات و نباتات و حیوانات و انسان هاست. صمدی آمولی شرح نهایت الحکمت 3 صفحه 124. خب بچه 6 ساله میدونه که آسمان و زمین و خداوند متعال 3 تا چیزن نیستن. بعد ایشون همه چیز رو خدا میدونه. فرعون یک خدا داشت، خودش بود، لعنت کنه خدایشونو، خدا فرعون رو. افلاطون 47 تا محرک اولیه اعتقاد داشت. متنشو دارم ولی فرصت ندارم الان بذارم. خب شما به من بگو بت پرست بت رو خدا میدونه؟ نمیدونه. چه میدونم گاو پرست گاو رو خدا میدونه؟ آیا بدترین توهین به خداوند متعال، بدترین کفر وحدت وجود نیست؟ یک سوال دیگه میکنم، عقیده‌ای که یک گزاره کفر داره کفر حساب میشه یا نمیشه؟ ببینین ما در محضر امام عصر جلاله تعالی فرجه شریف هستیم، نیستیم؟ در محضر اهل بیت علیهم السلام هستیم. دروغ بستن به اهل بیت علیهم السلام بسیار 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 گناه بزرگیه، نیست؟ شما به من جواب بده در فرصت خودت، در وقت خودت، با در نظر گرفتن وجود خداوند متعال. وقت من تموم شده؟ 20 ثانیه باقی مونده. خب با در نظر گرفتن خداوند متعال به من جواب بده، آیا شما خدایی؟ شما من خدا هم؟ آقای خمینی در مصباح الهدایه میگه که لیس فی الدار غیره دیار. شما توهمی، من توهمم، عالم خیاله، توهم در توهمه، چیزی جز خداوند متعال وجود نداره. آیا این کفر نیست؟ کفر صریح نیست؟ اگه نیست شما دفاع. تشکر میکنیم از حضرت عالی. حضرت عالی هم با توجه به اینکه رأس دقیقه 13 دقیقه و 45 ثانیه شروع کردید و با توجه به 12 ثانیه وقت اضافه باید رأس دقیقه و 12 و 57 تموم میکردید، که ببخشید رأس دقیقه 17 و 57 تموم میکردید که خب 18 و 20 تموم کردید، یعنی 23 ثانیه اضافه 3 ثانیه رو کار نداریم. 20 ثانیه اضافه مون برای جناب آقای سلیمانپور. جناب آقای سلیمانپور شما شروع بفرمایید. 4 دقیقه دومتون رو از این لحظه به علاوه 20 ثانیه وقت اضافه در خدمت شما هستیم. خب بسم الله الرحمن الرحیم. من تایم قبلی کمی زیاد مقدمه چینی کردم، به مطالب اصلی نرسیدم. ببینین بزرگوار، این چیزایی که زایدین رو بزرگ بکنیم بعداً بریم سر مسائل دیگه. اینطور نمیشه که از این شاخه به اون شاخه. و لازم به ذکره که جناب امیر به عنوان مجری بحث تذکر بدن. ببینیم ما اونجا اومدیم در مورد فلسفه عامه بحث کنیم، در مورد نظرات فلاسفه نیومدیم بحث کنیم.
بحث ما چیه؟ مشروعیت فلسفه. پس این که فلان فیلسوف ممکنه در کتابش فلان نکته رو بگه که شما هم اصلا متوجه نشدیم و حرفای اونا کاملا درسته زده باشه نیست. ما در مورد مشروعیت فلسفه میخوایم بحث کنیم. پس برگردیم سر اون دوتا روایت. متنی براتون گذاشتم که حالا اینا رو میخواستم ببینم شما بدونین که ما اینا رو آماده کردیم و وجود داره. اینا رو ما خیلی قبل‌تر بحث کردیم. نمیشه که شما بگین نه من این روایت رو میدونستم فلان و بهمان، یا این روایت من منتحلا رو به این معنا نمیدونم. میتونیم به لغت رجوع کنیم. منتحلا در لغت به کسی گفته میشه که ادعا میکنه و حتی منتحل شیعه هم در روایات نه این جدی بهش تاخته شده و طعن شده، چه برسه به منتحل الفلسفه. بعد در مورد روایت اول یمیلون الی الفلسفه که این روایت کاملا در ضعف به سر میبره، چون اولین ناقل این روایت صاحب کتاب حدیقت الشیعه مقدس اردبیلی هستش که بزرگواران میدونن فاصله بین مقدس اردبیلی تا معصوم صدها سال وجود داره. چطور مقدس اردبیلی بدون ذکر منبع و بدون ذکر سلسله سند این روایت را از معصوم نقل میکنه، هرچند که انتساب این کتاب حدیقت الشیعه به مقدس اردبیلی هم محل تردید، حالا محل بحث ما نیست. شما دو تا روایت آوردی، من تأکید کردم سومی وجود نداره، شما میگی هست. بابا بیار دیگه، من دوست دارم این روایت رو بدونم. شاید این دوتا رو خب من از قبل جواباشو آماده دارم، تو کانالم بحث کردم، ولی روایت دیگر رو من اصلا ندیدم، خیلی هم بحثش برام جذاب. شما این روایات زیاد رو واسه من بیار، منم ببینمش آخه. خب این دوتا روایت در غایت ضعفن. منتحل الفلاسفه نمیتونی بگی که نه من این معنا رو نمیگیرم، معنای دیگه میگیرم. در مورد روایت حدیقت الشیعه هم که این روایت کاملا ضعیفه و سندیتی نداره. اما در مورد این مطالبی که گفتیم، ببینیم، باز تاکید میکنم جناب امیر باید به شما هشدار بده که شما حق ندارین وارد این بحثا بشین، چون بحثای فرعی هستش. بعدش عرضم به خدمت شما یک بزرگواری از علما گفتش، نقل میکرد که ما ضد فلسفه بودیم، منزل یکی از علمای فلسفی رفتیم، گفتیم که آقا شما با این، چون غذا نمیخوردن، میگفتن شما همه چیز رو خدا میدونین. گفت یعنی من تو رو خدا میدونم. گفت آره دیگه، شما وحدت وجودی هستین. گفت من تو رو خرم نمیدونم، چه برسه خدا، راحت غذا تو بخور. این که شما ابتداییات فلسفه رو نمیدونید و بحثش رو نکردید، من البته شما رو در این زمینه نقد نمیکنم و شما تحصیلات حوزوی و دینی ندارین که اینها رو بخونین آماده بکنین، ولی خب حداقلش اینه که اون بحث معروف که دیگه حداقل نقد که نکنیم بزرگوار. شما که متوجه بحثشون نمیشین، به فیلسوف، همه فیلسوفا بگین آقا شما همه عالم رو خدا میدونین، میگن نه. میگن شما همه مثلا اجسام رو جزئی از خدا میدونین، میگن نه. میگه خب آقا بحث چیه؟ بعد چی میگی دقیقاً تو این وحدت وجود؟ میگه آها بیا بنشین توضیح بدم، تو کلاس هم شرکت کن تا مفهوم وحدت وجود رو متوجه بشین. امیر جان من چقدر تایم دارم؟ 20 ثانیه پایانی، الان شد 15 ثانیه. خب باز تأکید میکنم که ببینین شما دو تا روایتی آوردی که سومی وجود نداره، اگه داری پاشو بیار منم ببینم. هر دوی این روایت در ضعف هستن. منبع اصلی که یمیلون الی الفلسفه حدیقت الشیعه هستش که سندی درش قید نشده، اما در مورد روایت منتحلا هم شما نمیتونی بگی نه من اینطوری معنا میکنم، دست شما که نیست. منتحلا معنا داره که معناش رو هم از لغت عرض کردم و سلام. تشکر میکنیم از حضرت عالی. 17 ثانیه اضافه صحبت کردیم که خب طبیعتا این 17 ثانیه به 4 دقیقه جناب آقای زرو اضافه خواهد شد. فرمودیم که من تذکر بدم، البته رسمی نیست که من اینجا زیاد صحبت کنم، اما خب اینو خدمت شما عرض کنم. ببینید چون متأسف من البته این کمکاری ما رو میرسونه، من عذرخواهی میکنم بابت این کمکاری که اتفاق افتاد، به خاطر ضیق وقت، به خاطر شلوغ بودن، هم سر خودم شلوغ بود، هم گروه وقت شلوغ بود. برای همین من عذرخواهی میکنم که نشد کامل هماهنگی‌های لازم در مورد مناظره و قوانین مناظره انجام بشه. بنابراین چون جز قوانین قید نشده که ما خروج از موضوع مناظره رو تذکر بدیم،
بهتره که ما تذکر ندیم این مورد رو، هم برای خود گروه خوبه هم برای طرفین خوبه که ما چیزی خلاف یا خارج از اون چیزی که قوانین بوده انجام ندیم. منتها خب قطعا شنوندگان دارن قضاوت میکنن که اگر حضرت عالی یا دوست عزیزمون جناب آقای زورو از بحث مشروعیت فلسفه خارج میشن، خب قطعا شنوندگان دارن قضاوت میکنن این بحث رو. خب جناب آقای زورو، شما 4 دقیقه سومتون به علاوه 17 ثانیه وقت اضافه از همین لحظه شروع میشه. در خدمت. خسته نباشید. منتهلا رو ایشون مدعی فلسفه مطرح کرد. اگه مدعیان فلسفه این فیلسوفا نیستن، مدعی فلسفه کی هست؟ اینو به من جواب بده. این داستانی که گفت فلانی رو خر هم نمیدونه، این ربطی به موضوع نداره، دلیلی هم نبود. بعد تهمت جهل زد که ایشون اصلا نمیدونه که من تحصیلات حوزوی دارم یا نه، من نمیخوام اطلاعات شخصی بدم. یک سری چیزا تکرار کرد که حقیقت و شیعه و اینا. من روایات رو الان وقت ندارم، به من فرصت بده، چشم من روایات رو میارم، ولی من مطمئنم که روایات بیشتره. بعد این که گفتش که نظرات فلاسفه رو مطرح کردم مثل آقای خمینی و جوادی آمولی و دیگه و صمدی آمولی، اینا به بحث مربوط میشه. مشروعیت فلسفه رو من چجوری ثابت کنم؟ خب من دارم وحدت وجود، کفر بودن وحدت وجود رو ثابت میکنم. وحدت وجود رو در کلام وحدت وجودیان باید بیارم دیگه، چه اشکالی داره؟ بعدش من الان دوباره کلام آقای خمینی رو متنش رو میذارم و از رو میخونم. آقای خمینی و وحدت وجود. آقای خمینی در کتاب مصباح الهدایه می‌نویسد و شیخ بزرگ محی الدین ابن عربی گوید که عالم همواره در غیب است و هرگز ظاهر نشده است و حق تعالی همیشه ظاهر است و هرگز غایب نشده است. پایان سخن محی الدین. پس آنچه در دار تحقق و وجود و در محفل غیب و شهود است، چه در ظاهر و چه در باطن و چه در اول و چه در آخر، هر چه است همه حق است و به جز او همه بافته و وهم و ساخته دست خیال است. مصباح الهدایه الی الخلافه و الولایه، آقای خمینی، ترجمه سید احمد فرحی 346 و 147. خب ایشون میگه که آقای خمینی میگه همه چیز خداست. من از طرف مقابلم آقای اسمشو فراموش کردم، آقای محترم، که از ایشون میپرسم که آیا شما توهمی؟ من توهمم؟ شما به من اینو جواب بده دیگه. شما بالاخره در مورد مشروعیت فلسفه این کجا خروج از بحثه؟ کجا خروج از بحثه؟ شما به من بگو دیگه. من مگه مشروعیت فلسفه رو نیومدم ثابت کنم؟ خب کلام بزرگان فلسفه رو باید بیارم برای اثبات وحدت وجود دیگه. پس چجوری وحدت وجود رو اثبات کنم؟ الان یک متن دیگه گذاشتم جایگاه فلسفه نزد برخی از علمای شیعه. علامه حلی در اثر فقهی خود با نام تذکرة الفقها در صفحه 37 فلسفه رو در کنار علوم موسیقی، سحر، قیافه شناسی، کهانت در زمره علومی که تحصیل آنها حرام است برشمرده است، مگر آن کس که برای نقض و رد آن را فرا گرفته باشد. وی در جای دیگر این کتاب صفحه 41 می‌نویسد از جمله کسانی که جهاد با آنها واجب است فلاسفه‌اند. خب این که کلام من نیست، کلام علامه حلیه. خب این کلام منه. علامه مجلسی رحمت الله علیه، محدث و دانشمند. 3 تا کتاب علامه مجلسی دقت کنین 150 جلده. بهارالانوار 110 جلده. 2 تا کتاب دیگه هستش که با هم جمعاً 40 جلد میشن 150. یعنی 3 تا کتاب علامه مجلسی 150 جلده. پس ارزش این عالم در نظرتون باشه. محدث و دانشمند بزرگ جهان تشیع محمد باقر مجلسی از جمله مخالفان فلسفه است. ادامه میده مینویسد این جنایت بر دین اسلام و شهرت و نشر دادن کتاب‌های فلسفه در بین مسلمین از بدعت خلفای جور یعنی عباسیان بوده که با ائمه معصومین علیهم السلام دشمن بودند. آنها به این منظور مطالب فلسفه و کتب آنها را بین مسلمین رواج دادند که مردم را از ائمه معصومین علیهم السلام و از شریعت روشن اسلام منصرف و روگردان سازند. بهارالانوار شریف جلد 57 صفحه 197. فضل ابن شازان از شاگردان ائمه علیهم السلام رحمت الله علیه. فضل ابن شازان وی از اصحاب برجسته امام جواد و امام هادی و امام عسکری علیهم السلام بوده است و از جمله تصانیف او کتاب الرد علی الفلاسفه است که شیخ طوسی رحمت الله علیه از این کتاب با عنوان النقص علی من یدعی الفلسفه فی التوحید فی الاعراض و الجواهر و الجز یاد کرده است. خب از این کتب ها زیاد نوشتن شاگردان ائمه علیهم السلام. ایشون سوال منو جواب نداد. من یک سوال، وقتم تمومه. 20 ثانیه. من رأس 20 ثانیه تذکر میدم. یک سوال از ایشون کردم. شما در محضر خداوند متعال هستین، به من یک سوال جواب بدین.
من صدای جناب زرو رو ندارم. دوستان اگر صدای من یا ایشون رو دارید یه اطلاع بدین که فقط نت من مشکل داره یا مشکل از نت ایشون بود. من بخش سوال رو بخش سوالشون ظاهرا حذف شد. من یه نکته رو تذکر بدم، اونم این که متاسفانه یه مشکلی که تلگرام داره اینه که وایس چت ها در گروه های بزرگ به محض اینکه به 30 دقیقه میرسه دچار مشکل میشه. من وقت جناب آقای زرو رو اینجا سیو میکنم. خواهش میکنم وقت شما سیو میشه چون وایس چت ها بعد از 30 دقیقه به مشکل برمیخورن، من این وایس چت رو قطع میکنم و بلافاصله وایس چت دوم و 30 دقیقه دوم رو انشاءالله شروع میکنیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خب عرض سلام و ادب خدمت طرفین. به اینجا رسیدیم که جناب آقای زرو در 20 ثانیه پایانیشون قرار داشتن. چون نتشون قطع شد ما 20 ثانیه رو براشون لحاظ میکنم که ایشون در 20 ثانیه پایانی سومین تایم 4 دقیقه ایشون بودن. الان در حال حاضر ایشون 20 ثانیه فرصت دارن. تا اونجای پیش رفته بودن که داشتن سوال میپرسیدن و دیگه از اون سوالشون به بعد صدا قطع شد برای ما. 20 ثانیه فرصت دارید که مطالب تایم سومتون رو تموم بفرمایید. ما در خدمتیم. سلام علیکم مجددا. من سوالی که از طرف مقابلم میپرسم اینه که 3 تا چیز یعنی آسمان و زمین و خداوند متعال، آقای صمدی آمولی شاگرد فابریک حسنزاده آمولی میگه که این 3 تا چیز یک چیزن، آسمان، زمین و خداوند متعال. بچه 6 ساله هم میگه اینا متفاوتن. شما به من جواب بده که آیا این 3 تا چیز رو یک چیز میدونی یا 3 چیز؟ همین تمام. بله تشکر میکنم از حضرت عالی. دقیقاً سر تایم تموم کردید و چیزی بیشتر از اون استفاده نکردید. از همین لحظه وارد تایم سوم جناب آقای سلیمانپور میشیم. ما در خدمت شما هستیم آقای سلیمانپور. خب بسم الله الرحمن الرحیم. از زود میگم که به تمام مطالب برسم. ببینین خدا رو شکر که با روایت نتونستین کاری انجام بدیم و متوجه شدین که منتحلا معناش مشخصه و روایت حدیقت و شیعه ضعیفه و هی ادعا میکنین روایت دارم. من از الان تا یوم الدین به شما وقت میدم روایت رو حالا یا برای جناب امیر یا داخل کانال یا پی وی من بفرستین، حتما بررسی میشه و جوابش داده میشه، ولی مطمئن باشین روایت دیگری وجود نداره. از مطلبی از علامه هلی آوردیم. ببینید اگر شما کشف المراد علامه هلی رو بخونید متوجه میشین که ایشون به شدت بینش فلسفی داشتن و بسیار از فلسفه استفاده کردن و احترامش رو داشتن. حالا حرفشون در بحث فقهی چی بود باز محل دیگری داره که الان محل بحث ما نیست و گفتم ما الان در مورد مشروعیت داریم حرف میزنیم نه چیز دیگری. اما در مورد عرضم به خدمت شما بحث فضل ابن شازان رو مطرح کردین. آقا این کتاب فضل کو؟ بیان من ببینم نقدش چیه. سر مثل همون قضیه تحریف نشه که طرف کتاب نوشته بود در رد تحریف قرآن، بعد اون ردش رو قلم گرفته بودن گفته بودن قائل به تحریف قرآنه. قضیهش مشخصه. فضل ابن شازان هم همین اتفاق نیفته. شما اول کتابش رو بیار ما ببینیم تورقش کنیم بعد نظر بدیم. اما در مورد این که فرمودین فلاسفه قائل به توهم این حرف هستن، ببینین علامه طباطبایی به عنوان یک فیلسوف کتاب اصول فلسفه ولی روش رئالیسم یعنی واقع گرایی مقابل ایدئالیسم یعنی وهم گرایی. نمیدونم اینا مطلبی نیست که طرف متوجه نشه. آقا بعضا ممکنه بعضی از فلاسفه هم اشتباه کنن، ما از مدافع اونها نیستیم، اونها رو معصوم نمیدونیم، ولی این به معنای نقد کل فلسفه نیست. الان هم بحث ما فقهی کلامیه، در واقع به زرس قاطع فقهیه نه فلسفی. چون ما در مورد فلسفه عامه داریم بحث میکنیم، در مورد مشروعیت فلسفه آموزی بحث میکنیم نه مباحث داخل فلسفه. اما شما هی داری اصرار میکنی که خب کل فلسفه وحدت وجوده، پس ما وحدت وجود رو بگیم این کفر مطلقه، پس کل فلسفه بره سوال، نه بره زیر سوال. ببینین عزیز دل، فلسفه علمی است. من نمیدونم شما چقدر فلسفه خوندین، قطعا که هیچی نخوندین با این اوصاف. فلسفه علمی است که از احکام وجود بحث میکند.
علمی که موضوع آن وحدت وجود است اسم آن عرفان نظری است. ما یه علم عرفان نظری داریم که موضوعش وحدت وجوده. یک علم فلسفه داریم که در مورد کلیات احکام وجود حرف میزنه. یکی مثل مشائین که از فلاسفه هستن، اینا کلا در مورد عرضم به خدمت شما اصالت ماهیت رو قائل هستن، سر این مباحث موضوعی ندارن. یا حتی اونایی که قائل به اصالت وجود هستن برخی تعابیری دارن در مورد وحدت وجود که به قول حضرت آیت الله خویی رحمت الله اینها عین دین، عین اسلام و هیچ کفریتی درش نیست. بله بعضی از تعابیر رو یک عده محل ایراد میدونن. خب این رو محل بحث ما نیست. باز من تأکید میکنم شما روایت آوردی، خب بیا این روایت رو، این چیزی که زاهدی رو بزرگ کن، این روایت کجاش سنداش صحیح بود، منتحلا رو چرا معنی نمی کنی عزیز دل؟ امیر جان من چقدر وقت دارم؟ 5 ثانیه. تمام دیگه. بله تشکر از شما. 3 ثانیه وقت شما موند که خب دفعه بعد اگر خواستید میتونید از این 3 ثانیه استفاده کنید. البته خب 3 ثانیه تقریبا چیزی محسوب نمیشه. من یک نکته ای رو خدمت جناب زورو عرض کنم قبل از اینکه ایشون تایم 4مشون رو شروع کنن، که من زمانی که 20 ثانیه مونده وقت تموم بشه وسط صحبت شما دو بزرگوار میام و میگم 20 ثانیه مونده. من وقتی که میگم جناب زورو فکر میکنن وقتشون تموم شده و همین باعث میشه سوال بپرسم من جواب بدم و همین باعث میشه که یک 10 ثانیه 5 ثانیه 15 ثانیه از وقتشون تلف بشه. برای همین به محض اینکه جناب آقای زورو صدای منو وسط صحبتاتون شنیدید دیگه خودتون متوجه بشین که 20 ثانیه از وقت شما بیشتر باقی نمونده. خب جناب آقای زورو شما میتونید از همین لحظه تایم 4متون رو شروع بفرمایید. دقت داشته باشید که تایم 5 آخرین تایمه و این 4 دقیقه‌ای که دارید صحبت میکنید یکی مونده به آخرین 4 دقیقه صحبت شما است. ما در خدمت. سلام علیکم، خسته نباشید. ایشون علامه طباطبایی رو مطرح کرد. من متنی از علامه طباطبایی میذارم. گفت وحدت وجود مال تصوف، مال فلسفه نیست. ببینید در نهایت الحکمت که یک کتاب فلسفی است، طباطبایی این حرفو زده. نهایت الحکمت جلد 1 صفحه 31 تالیف طباطبایی میگوید هیچ وجودی در عالم نیست و همه وهم هستند و بین خدا و سایر موجودات بینونتی نیست بلکه خود خدا هستش. خب اینکه بینونیت کامل و جدایی کامل بین خداوند متعال و مخلوقاتش هست در احادیث شریفه توحیدی ما واضح. مثلا ما رویت میشیم ولی خداوند متعال رویت نمیشه. هر چیزی که در ما هست در خداوند متعال نیست، هر چیزی که در خداوند متعال است در ما نیست. مکان برای خداوند متعال اصلا معنایی نداره. کیف یجری به ما هو اجرا. ایشون تهمت جهل زیاد به من زد، منتهلا رو تعریف نکرد. خب منتهلا رو تعریف کرد، میگه مدعیان فلسفه. خب مدعیان فلسفه آقای طباطبایی، آقای خمینی و ایکس و ایگرگ جواد یامولی نیستن. کی مدعی فلسفه است؟ اینو به من بگه. بعد من از شاگردان گفتش روایت دیگه، من همین دو تا روایت اولا کافی است. بعد من دارم گزاره کفر اثبات میکنم، یعنی گزاره وحدت وجود رو به عنوان گزاره کفر اثبات میکنم. یک گزاره کفر در یک عقیده باعث کفر شدن اون عقیده میشه. ایشون آیا منکره؟ چرا جواب نمیده؟ خب من سوالم اینه، وجود گزاره وحدت وجود باعث کفر شدن فلسفه میشه؟ نمیشه. خب ایشون به من جواب بده آیا عقیده فلسفه عقیده کفر میشه یا نمیشه؟ بعد من الان یک متنی رو در مورد اینکه کتابای رد فلسفه رو که شاگردهای اهل بیت علیهم السلام نوشتن گذاشتم داخل گروه و از رو میخونم بخشایشو، یه خورده زیاده، انشالله که اعضا بعداً بشینن بخونن. اسامی برخی اصحاب که کتاب نوشته‌اند بر رد عرفان و فلسفه، کسانی که در این زمینه آثاری دارند بسیارند. از آن جمله ثقه جلیل هشام ابن حکم رحمت الله علیه که از خواص اصحاب امام صادق بوده است. او اشکالای زیادی بر فلاسفه وارد ساخته است. شیخ کشی این مطالب را در احوال او ذکر کرده است و شیخ نجاشی هم کتاب‌های او را راجع به این موضوع ذکر نموده است. هشام ابن حکم از جمله اصحاب بزرگوار امام صادق علیه السلام است. بقیش
انشالله خودشون بخونن. دیگری ثقه جلیل و بزرگوار متکلم فقیه جناب فضل بن شازان رحمت الله علیه نیشابوری است. 180 کتاب تالیف و تصنیف نموده است که از آن جمله کتاب رد بر الفلاسفه است. بعد کتاب دیگری ثقه جلیل و فاضل کامل و بزرگوار حسن ابن سعید اهوازی است. ایشون از بزرگان اصحاب حضرت امام رضا علیه السلام و حضرت امام جواد علیه السلام بوده است که ببخشید تو متنم علیه السلام نداره، معذرت، که از ساحت اهل بیت علیهم السلام مسخره میکنم چون این کپی شد من حواسم نبود، که 30 کتاب نوشته و از آن جمله کتاب الرد علی الصوفیه و الغالیه است، چنان که در کتاب التفتیش از او نقل شده است. ببینین من این متنی رو که دادم خب زیرش منابع داره، دقت کنین. منابع کتاب مثلا منبع 1 رجال کشی هستش، بعد منبع 2 التفتیش صفحه 76 سومی رجال نجاشی هستش. ایشون به مطالب به سوالات من جواب نداد. من دوباره سوال میکنم آیا متن آسمان و متن زمین و متن خداوند متعال یعنی این سه تا چیز یک چیزن یا سه چیز؟ بله 20 ثانیه فرصت دارم. بعد ایشون منتهلا رو دوباره معنا نکرد. من تبایی رو متن دادم، بعد از شاگردان فلاسفه هم متن دادم. ایشون روی موضوع نمیاد، متاسفانه روی موضوع صحبت نمیکنه. مشروعیت فلسفه رو اثبات باید بکنه، کلام من رو باید رد کنه، متاسفانه رد نمیکنه. من کلامم تمومه. بله تشکر میکنیم از حضرت عالی. 12 ثانیه حضرت عالی بیشتر صحبت کردید. ما توجه به این که آقای سلیمانپور دفعه قبل 3 ثانیه وقتشون باقی بود، با این 12 ثانیه 15 ثانیه این دفعه میتونن بیشتر صحبت کنن. جناب آقای سلیمانپور 4مین وقت 4 دقیقه‌ای شما به علاوه 15 ثانیه وقت اضافه از همین لحظه شروع میشه. ببینید یه نکته رو خدمت این علی آقا رو قطع کنین که بتونیم بحثمون رو ادامه بدیم. ببینید بزرگوار، شما فلسفه رو مساوی با وحدت وجود گرفتی، داری نقدش میکنی. من گفتم برو همون نهای بدایه رو که نذاشتی، برو همون نهای بدایه اولش رو بخون. نوشته فلسفه علمی است که در آن در مورد احکام وجود بحث میکنن. برو عرفان نظری رو بگیر بخون که کتابش رو نوشته علمی است که موضوع آن وحدت وجود است. پس ما الان در مورد مشروعیت عرفان حرف نمیزنیم، در مورد مشروعیت فلسفه حرف میزنیم. پس نمیتونیم مطلق این که به عده کثیری از علمای فلسفه وحدت وجودی هستن کل این علم رو بزنی، هرچند شما وحدت وجود رو متوجه نشدیم و اصلا تو اون فاز و فضا نیستیم. ببینین میگین که منتهلا ببین مدعی که منظور مدعی به غلط، مدعی تشیع هم نقد شده طعن شده دیگه. الان ما مدعی تشیع هستیم، یعنی امام ما رو طعن کرده، نه مدعی که چیزی بارش نیست، نه اینکه کسی که چیزی بارشه. ببینین مسئله دیگری هم که وجود داره که خیلی باید بهش دقت بکنیم. فلسفی مصطلحی که در عصر ائمه وجود داشت با چیزی که الان بین ما وجود داره کاملا متفاوته ها. سرتون کلا نره. این حالا یه لایو مفصل میخواد برسیم خدمتتون، شما باشیم ما باشیم بین الحرمین، من بشنم مفصل در مورد این که اون فلسفه با این چیزی که الان بین ما هست چه فرقی داره بحث بکنم. اما در مورد این که شما یه سوال پیدا کردی بعد از اینکه دیدی روایاتت هیچ سندیتی نداره و هیچ دلالتی نداره، هیچ حرفی نداشتی، گفتی یه سوال بندازم دیگه. اومدی مطالبتو کپی پیست کنی. بابا ما اینا رو 1000 بار خوندیم، اینا چیز تازه‌ای نیست که به ما نشون بدی. ببینید میفرمایند زمین، آسمان، خدا اینا یکی هستن یا همچین تعابیری. ببینین باید ببینیم مسئله چیه. بله خدا وجود دارد، آسمان وجود دارد، زمین وجود دارد. این سه در وجود داشتن اشتراک دارند. فلسفه مدلش اینه که یک وجهی میگیره مثل این وجه وجود، از وجود میاد یه مطالبی رو اثبات میکنه. اینا متوجه نمیشن و برداشت غلط میکنن. حالا نمیدونم چقدر تایمم مونده، بقیه‌اش هم خدمت شما و سلام.
خب حضرت عالی 1 دقیقه و 30 ثانیه از تایمتون باقی موند و این 1 دقیقه و 30 ثانیه به تایم آخرتون انشالله اضافه خواهد شد. جناب آقای زورو، از همین لحظه من عذرخواهی میکنم، این صندلی صدا میده. از همین لحظه حضرت عالی 4 دقیقه پایانی شما شروع میشه. البته این نکته رو من قبلش تذکر بدم خدمت شما که بعد از اتمام صحبت‌های حضرت عالی تشریف داشته باشید، به صحبت‌های جناب آقای سلیمانپور هم گوش بدید و بعد از اتمام بنده سوال میپرسم. اگر طرفین توافق کردن 1 تایم 2 تایم یا هر تعداد که طرفین توافق کردن انشالله تمدید میکنیم. اما اگر یکی از طرفین یا هر دو طرف مخالف تمدید بودن که خب دیگه تایم رو تمدید نمی کنیم. 4 دقیقه پایانی جناب آقای زورو رو از همین لحظه شروع میکنیم. ما در خدمت شما هستیم. خسته نباشید، دست شما درد نکنه. من متنی رو در گروه قرار میدم و از رو میخونم. ببینین ابو علی سینا در رساله معراجیه خود حرکت جسم را رو به بالا و نیز انتقال سریع و لحظه‌ای آن را از نقطه‌ای به نقطه دیگر امری محال دانسته و از همین رو معراج را نه امری حسی و جسمانی که سیری عقلانی و روحانی دانسته است. جسم جوهری کثیف است، قصد بالا ندارد. اگر سفر کند به بالا جز عرضی و قهری نبود و اگر خواهد به تعجیل مسافتی که به تأنی رفته باشد قطع کند نتواند که کند. معراج 2 گونه بود: یا جسمی به قوت حرکتی به بالا برشود یا روحی به قوت فکری به معقول برشود. و چون احوال معراج پیغمبر ما صلی الله علیه و آله و سلم نه اندر عالم محسوس بوده است، معلوم شد که نه به جسم رفت، زیرا که جسم به یکی لحظه مسافت دور قطع نتواند کرد. پس معراج جسمانی نبود، زیرا که مقصود حسی نبود، بلکه معراج روحانی بود، زیرا که مقصود عقلی بود. خب انکار معراج جسمانی مساوی با کفر هست یا نیست؟ واضحه که مساوی با کفره. من سوال حرفای ایشون رو جواب نمیدم. چرا؟ چون اصلا پرت صحبت کرد. 3 چیز رو گفتم هست یا 1 چیز هستن، اصلا گفت فقط وجود دارن، جواب نداد. یکی از گزارهای کفر فلسفه اعاده معدوم محال هست. اینه اعاده یعنی برگرداندن، معدوم یعنی یه چیزی که نابود شده. میگه برگردوندن چیزی که نابود شده محاله، اعاده معدوم محاله. آیا این با وجود این گزاره معاد رو فلسفه قائل هست یا نیست؟ خب این گزاره معاد رو منکره دیگه. بعد گزاره الواحد لا یصدر عنه الا الواحد یعنی چی؟ یعنی از واحد چیزی صادر نمیشه جز واحد، یعنی یکی از یکی فقط صادر میشه. اینا میگن از خداوند متعال فقط 1 چیز صادر میشه. خب این همه مخلوقات از خداوند متعال خلق شد، خداوند متعال خلق کرد، صادر نه. خب صادر رو اینا تولد رو، صادر یعنی صدور یعنی تولد. خب اینا فقط میگن خداوند متعال 1 چیز رو ازش تولد شده، متولد شده. اگه من غلط فهمیدم بفرمایید کجاشو غلط فهمیدم. منتعلا رو معنا نکرد. دوباره منتعلا رو میگه مدعیان فلسفه. خب مدعی فلسفه کی هست؟ مدعی فلسفه همینه، این که فلسفه داره میگن دیگه، مثل جوادی آمولی، مثل حسن زاده آمولی. مدعی دیگه ای داریم؟ یعنی بعد ایشون گفتش که تو فلسفه رو مساوی وحدت وجود گرفتی. خب من از طباطبایی دادم، از نهایت الحکمت دادم، متن واضح بود که ایشون به فلسفه به وحدت وجود قائله و کفریات دیگه در کلام حسن در کلام طباطبایی هست. من 2 تا حدیث دادم، اون 2 تا حدیث هم به فرض نداده بودم، هم این گزارای کفر فلسفه رو میخواد چیکار کنه؟ آیا یک شخصی که 2 تا خدا قائله، این سوال من جواب بده، یک شخصی که 2 تا خدا قائله، بقیه اعمال و رفتارش همه اگه درست باشه، این کافر هست یا نیست؟ خب 100% کافره. چرا؟ چون به 2 خدا قائله. اگه همه چیزای دیگه اش هم درست باشه بازم کافره. خب اگه یک عقیده داشته باشیم، دنیای گزاره داشته باشه، یک گزاره کفر داشته باشه، اونم کفری مثل وحدت وجود، خب 100% اون عقیده کفر میشه؟ نمیشه؟ 100% میشه دیگه. بعد تعریف فلسفه رو گفت تو بلد نیستی. تعریف فلسفه چیه؟ فلسفه یعنی پاسخ دادن به سوالات اساسی در مورد خالق و مخلوقات و رابطه بین اینها با استفاده از عقل. خب شعر دیگه نمیاد دیگه. یعنی من اگه بگم منهای شعر، میگن تو به تعریف اضافه کردی، ولی خب شعر نمیاد توش دیگه، فقط استفاده از عقل خودمون. این تعریف فلسفه است. خب وحدت وجود در این میگنجه، ربط بهش داره دیگه. من نمیدونم راستش. آقا وقتم تموم شد.
20 ثانیه. باشه ببینین ایشون تهمت زیاد به من زد، تهمت جهل. و ببینین من اصلا فرض کن حوزوی تحصیلات حوزوی نداشته باشم، من تو این بحث وقتی وارد باشم خب دیگه چه اشکالی داره؟ خسته نباشید. بله تشکر میکنم از حضرت عالی. دقیقاً سر تایم تموم کردید. 1 ثانیه البته وقت براتون باقی موند. عزیزی توی پیوی اشاره کردن که آقا این 1 ثانیه 2 ثانیه 3 ثانیه چیه؟ خب انصاف حکم میکنه که ما حتی 1 ثانیه رو هم در نظر بگیریم برای عزیزان که خدای نکرده حقخوری در اون دنیا نشه. جناب آقای امین، آخرین تایم 4 دقیقه‌ای حضرت عالی به علاوه 1 دقیقه و 30 ثانیه از تایم قبلی که برای شما باقی مونده بود در خدمت شما هستیم. 5 دقیقه و 30 ثانیه حضرت عالی فرصت دارید که از همین لحظه صحبت بفرمایید. ما در خدمت. بسم الله الرحمن الرحیم. خب خدا رو شکر ایشون قبول کردن. این روایاتی که آوردن زیاد به درد بحث ما نمیخورن و اون بحثش تمام شد و منتحلا رو شما میتونین به لغت رجوع کنین، به لغت عرب. ببینین عرب به مدعیان دروغین میگه و حتی مدعیان دروغین تشیع هم در روایات نقد شدن و طعن شدن. اما یک چیزی که از بحث قبلی یادم رفت توضیح بدم. ایشون این عده‌ای از اصحاب ائمه رو آوردن که ظاهرا کتبی در نقد فلسفه داشتن. ببینین تاکید میکنم اون فلسفه‌ای که مصطلح بود در عصر ائمه اطهار با چیزی که الان در دست ما هست به شدت متفاوته، خیلی متفاوته. فلسفه‌ای که اون روز وجود داشت و فلسفه غربی بود گزاره‌های ضد دینی بسیاری داشت، ولی علمای اسلامی این رو قبول نکردن. ایشون تاکید میکنن که یکی بگه دوتا خدا وجود داره تو نمیگی این کفره. ببینین این ادعای شماست، هیچ فیلسوفی نگفته دوتا خدا وجود داره. اینکه شما عبارات فلاسفه رو نمیفهمین و ادعا میکنین که اینها چنین ادعایی دارن، این نشون دهنده عدم آگاهی شماست. اما در مورد بحثی که یک معنا کردین فلسفه رو، باید خدمتتون عرض کنم فلسفه خودش رو تعریف کرده، گفته علمی است که در آن در مورد احکام وجود از حیث اینکه اونها وجود هستن نه از حیث دیگری بحث میکنن و این تعریف فلسفه هست و شما لزومی نداره از خودتون تعریف در میارین. بعد اومدیم باز به فلاسفه اتهام زدین که من واقعا لزومی نداره بحث اتهام رو مطرح کنم. من دوست داشتم شما مثلا تو این بحث بیان بگین که اصلا ما چرا باید به غیر شرع بریم مثلا در مورد توحید بحث کنیم. من دوست داشتم شما این بحث رو مطرح کنین که بحثای چالشی اینا که خیلی بحثای پیش و پا افتاده ایه. ببینین گفتین ابن سینا مثلا معراج رو قبول نداشته. اتفاقا شما در اینجا به ابن سینا تهمت زدین. ابن سینا در ادامه گفتارش میگه که من با اینکه عقلا به این موضوع نمیرسم ولی به قول صادق نبی مکرم اسلام اعتماد میکنم و معراج رو قبول میکنم. در مورد اعاده معدوم حرف زدین که ببینین این بحث اعاده معدوم حتی اعتقاد متکلمین هم هست که ایشون این نشون دهنده اینه که مطالعه دقیقی در این باره نداره. ببینید شما همین کتاب علامه هلی که ایشون هم ازش اسم بردن رو نگاه کنین، کتاب کشف المراد که کتاب عزیزی است، یا کتاب شوارق الالهام، اینها رو نگاه کنین که اینا کتاب کلامی هستن. میبینین که اگه تو بحث توحید و تو بحث معادش بحثای فلسفی رو بکشی بیرون در واقع چیز خاصی ازش نمیمونه. توی همون بحثا هم همین اعاده معدوم رو تا جایی که یادمه ایشون هم بحثش رو میکنن و محال بودن اعاده معدوم به اون شکلی که معدوم باشه رو میپذیرن. بحث صدور رو مطرح کردن. ببینین اینا هر کدومش باید یکی دو جلسه بشینیم قشنگ مفصل به صورت علمی بحث کنیم. اینطور نمیشه که من گزاره‌ای جواب بدم. ولی خب چاره ای نیست، من سر این تایمم مجبورم تموم کنم. ببینین خود روایات معصومین علیه السلام هم وقتی بحث خلقت رو مطرح میکنه میگن به یه اصطلاحی میارن، میگن مثلا خلقه من
خلقه لا من شیء، نمیگن من لا شیء. خلقه من لا شیء یعنی خلق از عدم، من لا شیء، لا شیء یعنی عدم. ولی اهل بیت این رو نمیگن، میگن لا من شیء، که این معناش یک چیز دیگریه که فلاسفه دقت دارن، عمق دارن و روایات اهل بیت رو قشنگ میخونن، میفهمن و با جهل به روایات نگاه نمی کنن. حالا بحث ما مفصل تره، خیلی خیلی بحثش جدی تره که من 3 جلسه مفصل در مورد تعلیم و تعلم فلسفه مفصل توضیح دادم. این شبهاتی که این بزرگوار دوستمون جناب زورو مطرح کردن شاید 1/100 اون چیزی که ما اونجا بحث کردیم. همین روایت رو هم اونجا بحث کردیم که این روایت هیچ اعتباری ندارن و نقدش کردیم. ولی حالا من سعی میکنم این 3 تا رو هم بگذارم که دوستان بتونن مفصلتر استفاده بکنم. و باز تأکید میکنم که این فقط این 2 تا روایت رو دارن، سرتون کلا نره، سومی نیست. آقای زورو، آقای حسن میلانی، آقای فلان بهمان ایکس ایگرگ، هر کی هستی، آقا یه سومی هم بیار. بابا این فلسفه در عصر معصوم هم خیلی رایج بود، اگه بود یه سومی هم می بود دیگه. حالا انگار تایم ما هم داره به آخر میرسه، بقیه‌اش هم در اختیار جناب امیر یا علی مدد. خدا نگهدار. تشکر از هر دو طرف مناظره. البته از وقت آقای سلیمانپور هم 1 ثانیه موند، یعنی اینکه هر دو بزرگوار 1 ثانیه از زمانشون موند و الحمدلله از این جهت، از جهت تایم حداقل خیالمون راحته که ظلمی به طرفین نشد. اما در مورد اینکه مناظره تمدید بشه تایمش یا نه، من به شخص نظرم اینه که تمدید نشه، به خاطر اینکه به نظرم هر بحثی که لازم بود گفته شد. اما خب حقیقتا نظر بنده اینجا اهمیت نداره و نافذ نیست. از طرفین باید بپرسید. جناب آقای زورو، شما موافق با تمدید تایم مناظره هستید یا خیر؟ ایشون که جوابی نمیده. ببینیم من مطلب داشته باشم هم ایشون تو این عرضه که جوابی نداد به من، اون سوالای منو جواب نداد. نه بله، اصلا اینو کار نداریم، صرفا فقط میخوام ببینیم شما موافق هستید یا نه. من نمیخوام تمدید، فقط میخوام یک فرصتی به من بعداً داده بشه که من احادیثی در رد فلسفه تونستم پیدا کنم بیارم. حالا ایشون میخواد باز شما بله چشم، من به شما این بروی چشم ببینید، من به شما این قول رو میدم که شما هر موقع احادیثی در رد فلسفه یا هر مطلبی که داشتید در این گروه ما در خدمت شما هستیم. حتی این فرصت رو شما دارید که نه به صورت گفتگوی دوستان و مناظره و بحث، بلکه حتی ما میتونیم این وقت رو در اختیار شما بذارید که شما تشریف بیارید و کنفرانس بدید توی گروه در رد فلسفه یا پیرامون عقایدی که خودتون دارید. میتونید بیاید و کنفرانس بدید و ما هیچ مشکلی با این قضیه در گروهمون نداریم قطعا. پس حضرت عالی مخالف هستید. با توجه به مخالفت حضرت عالی دیگه خب موافقت و مخالفت آقای سلیمانپور نمیتونه تأثیری بذاره، ولی خب رفت اینه که بپرسیم جناب آقای سلیمانپور، شما موافق تمدید تایم مناظره هستید یا خیر؟ امیر جان من اومدم دیگه شام بخورم دیگه، وقتی برای ادامه بحث ندارم، ببخشید. بله چشم. نه خواهش میکنم، دست شما درد نکنه. تشکر میکنیم از طرفین مناظره و همچنین تشکر ویژه از عزیزانی که حضور داشتن و همچنین عزیزانی که در آینده صوت مناظره رو گوش میکنن. صوت مناظره هم در گروه و هم در کانال هیچکاک قرار خواهد گرفت. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.